Assalomu alaykum barodaroni qandim, javonoyi muhtaram, navasako va havasakoyi qandi bobosh, zinda va sarbuland boshin. Xudo nigabontun bosha, sheri Alloh. Xo'p, chi guftani hastم. Avval yak reklama kardani hastم. Hami Hojijon granitsa Qozog'iston mebara. Moshinosh behad moshino khubay. Xudoy mehribon با خواست خدا شما را ساق سلامت میبره قزاقستان با گشته میبیارد اینومی بابای قند گپ زنید با یکم قندکای خوشبو با شما تحفه میکند نمرش در بالای اکران میمونم زنده و سربلند باشین بابای قند بابای قندلاتون بابای نباتون نوار که چی نوار کنم آخی در چی برو نوار کنم حاضر در تاجیکستان عزیز سربلندم در پیش خوجگی یکم ششتگیم یا نوارک میکنم برای جوانای محترم من درخت پاولونیا دیده درخت پاولونیا را نه درخت پاولونیا را وای کردم تکنیکی استرس کردم ایجا برومد بچه چاکش برومد سه تا برومد بود یادش کندم انا که بعد اینه نوچاکوش میشکنیم اینا دیدی نوچاکوش میشکنیم کی همین راست برویا من درخت پاولونیا را فهمیدین درخت شنوده یک درختی به ثمر به ای فرزند صالح درخت بشنونه نواسای قند باباش درخت بشنونه حاضر برادر اومد گفت که تربوز میشنونم بیاگومس در کار با یا لینچک بیاگومس با البته پولش گرفتم اخی پولم مهنت کردم بیاگومس در ای سه ماه تا 6 ماه وای 3 سال میشوه دادمش برفت با جاگ در گفتم که یا نوارچا کنم یا نوارچا چی نوار کنم میگه نوارچا کو چی او گلاکورن یاکو گلاکوی وطن دیدی گلاکوی وطن خوری وطن دیدی خوری وطن ای وطن در خوری وطن خوشبو ای بازه دیدی چقدر بازه به خوری وطن خوری وطن خاکی وطن و آب و نان وطن و باد هوای وطن دیگه که اینم خورای وطن باور کنیم خورای وطن دیگه که خیلی دیگه که بازی بند خورای وطن بازی بند دیدی خورای وطن بازی بند همین خوری وطن ای کنیم خوری وطن از من شماره هر چی دیگه نشون میتونم این شکستم خوری وطن شکستم سیخ میکنه کو همین سیخ کنیش کو همین سیخت میکنه کو قچقجاکت میکنه در نظر میتونه که خوری وطنم خور در پات خور بزنه خوری وطن بزنه خوری دیگه جو نزنه خوری وطن بزنه خوری وطن دیدی از من شما رو یک چیز دیگه نشون میتونم برادران قندم من نوار میکنم این همینجا شیشتم این همینجا نوار میکنم ایگام چیز دیگه نوار میکنم خوری وطن دیدی خوری وطن پوست میکنم این پوست کیستم خوری وطن پوست کیستم اینا دیدی خوری وطن پوست کردم برادران قندم گوش کنه اینا خوری وطن دیدی رو خیم خور پره دم وطن پره اینم خور اینا دیدیم خوره اینا پوستش کردم اینه اینا خوری وطن های خوری وطنم سرمه و چشمانم اینا بنویسین اون کامنتاریا اینا خوری وطن با نوام که دیگه اینجا اینا خورکوی وطنم خوری وطن سرمه و چشمام اینا او یا ترکاک شب گیرم ترکاک اینا خوری وطن اینا این خوره در مسکو یافت نمیشه در پراسپکت میر در بازار لوبلینا بازار صدوات فوتسیتی یوجین وروتا یافت نمیشه بنویسیم که اون کامنتر بعد جواب شما بتونم بنویسیم بابا بگو که بابا
خاری وطن قسم به نام خدا خاری وطن اینا خاری وطن اینا خورده هستم چی گفتنی هستم معلومات میکنن بابا میگن دیونگی داره خار خورده هستم اکو گوش کنین قصه را گوش کنین خوجگی نمونه ماهی پروری با من خود جناب عالی که صحبت کردیم خوجگی را داد 1 تن ماهی با نمایشگاه شاست بردم ریختم و عهدهش برآمد گفتم عهدهش برآمدم خوجگی نمونه ماهی پروری بعد جوره ایرانی اومدن خوجگی را تماشا کنی ماشینشون برآمد اینا بجا اومدن همین خار را دیدن همین خاری وطن را دیدن اوه بهترین چیز گفتن هر سخن من میکنم خدای مهربان خدای رب العزت نظارت میکنه ملائکه ها نویسنده میکنه بابات سخن میکنه اوه گفتن چی را دید؟ گفتم نره خورایی خور چی خودمن خورا گرفتیم میخواد چی خیلی که من پوست کردم کو خورا پوست کرد خورا خوردن گرفتیم و حیران شدیم میگفتیم خورا خورده است ایرانی گفت که گفت بابا بتونی هر سال یک شکم دو شکم اهمی خور بخو توصیه ما گفت پروفسور ایرانی فهمیده خاری وطنه خوردنش نگاه که اول پاپروید کن شما بیاین پاپروید کنید ببینه خاری وطن چه خیلی با مزه بلازت های تمامی گفت شفا بخش ای چیزو هسته که اینه چیزو ما میکنیم این داروی استحصال میکنیم گفت بهترین چیز اینه گفت ما میکنیم ما گفتیم خر نمیخریم بیاد علاوش میزنیم وایش میکنیم بهترین چیز گفت اولی درباره ایش نوار نکردم درباره گلوفکای ای اولی نوار نکردم برادران زنده و سربلند باشین این همیجد ایستادم همگی یک به یک در خوجگی میستادگیم ای خارش سر کردم اولی ای نیچه شو ای شلخه شو ای پودینه شو ای قاقف شو اولی ایو سر نکردم بهشت شبیه بهشت برادران چی گفتنی هستم اویا همین رولیکای ما برای شما یکم تفریقه یکم جنگدوزی یکم نفرت نسبت برای یکم کس این همی چیزا بعضی آدم ها سری کمیتر بودن نه شما فهمیدین نه دیدن که همین خور چی قدر فایده‌ناک بوده خداوند به ما داده باید شکرانه کنیم زنده و سربلند باشین با شما بود بابای حاجیتون لایک چرا فراموش نکنید